در دل تاریخ پرشکوه ایران، نقش اصفهان و شاه عباس بزرگ در فتح بندر هرمز و شکل‌گیری بندر عباس جاودانه مانده است. با تدبیر شاه عباس و با تکیه بر قدرت‌های نیروهای ایرانی و اعزام چندین هزار نفر لشکر از اصفهان، پرتغالی‌هایی که سالها بر هرمز و آب‌های خلیج فارس سلطه داشتند، سرانجام در سال 1622 میلادی از جزیره هرمز بیرون رانده شدند. شاه عباس پس از این پیروزی تاریخی تصمیم گرفت این بندر را گسترش دهد و آن را به یادگار این حماسه و به احترام خودش بندر عباس نامید. چند روز پیش انفجارهای ناگهانی در بندر عباس دل همه ایرانیان را به درد آورد. در این میان باز هم اصفهان و اصفهانی‌ها نشان دادند که همیشه در صحنه‌اند. اصفهانی‌ها همواره دوشادوش سایر مردم ایران ایستادند. اکنون نیز در پی این حادثه مردم اصفهان همچون گذشته با قلبی سرشار از عشق به وطن برای یاری رساندن به هم میهنان بندر عباسی خود تا پای جان ایستادند. اگر به مشاهیر و بزرگان اصفهان علاقه‌مندی، صفحه ما را دنبال کنید.